حالا خواهر خواستیم داره. باشه خدا که برام درست کرده بود خیلی قشنگ بود. دوست باشم. دادش خریدی شبیه نه اون خب مال کیه ماما؟ کیه؟ کارو به من میده و ما گرفتم. نه مامان تو مدرسش ها با دمپایی میبردن که اونجا کفششون داره همه بچه ها برده دادن فقط داداشی نبرده بوده.
بزن تو هوا و دادشی میشه فرقی نداره. خب حالا بیا. علی یعنی چیزی داره کنی.